سلام بچه‌ها، امیدوارم که حالتون خوب باشه و امیدوارم که هر چه زودتر این ویروس کرونا دست از سر هممون برداره تا ما هم بتونیم مثل قبل براتون ویدیوی تصویری درست کنیم. امروز میخوام در مورد کلمات کلیدی یا همون کیوردز باهاتون صحبت کنم و از اهمیتش براتون بگم. وقتی از یک کلمه یا عبارت تو وبسایت خودتون استفاده میکنین که رتبه و جایگاه مناسبی رو توسط اون کلمه به دست بیارید، در واقع به وسیله اون کلمه در جستجوی گوگل رتبه‌بندی میشین که به اون کلمه یا به اون عبارت کلمه کلیدی گفته میشه. پس مهمترین موضوع در بازاریابی موتورهای جستجو انتخاب همین کلمات کلیدی مناسبه. در واقع همه چیز از یه باکس جستجو شروع میشه و در صورتی که انتخاب این کلمه هاتون درست باشه، راه رسیدن به رتبه های برتر موتور جستجوی گوگل برای شما آسون تر میشه. یعنی یه جورایی وبسایتتون از فرش به عرش میرسه. خب حالا یکی از بهترین ابزاری که میشه باهاش اون کلمات رو آنالیز کرد گوگل کیورده. میخوایم با هم بریم ببینیم که با وجود این تحریم‌ها و این اوضاع و شرایط چطوری میشه از این ابزار استفاده کرد. خب بچه‌ها، برای این کار وارد گوگل ادز میشین. فقط یه چیزی بگم که گوگل کیورد زیر مجموعه از گوگل ادزه که پلتفرم تبلیغاتی آنلاین متعلق به گوگله که میشه از طریق اون به گوگل تبلیغات داد. حالا خود گوگل ادز یه امکانی داره به اسم کیورد پلنر که نشون میده هر کلمه کلیدی چقدر سرچ میشه. بریم با هم ببینیم که چجوریه. وقتی وارد گوگل ادز که میشیم، میایم از این قسمت پایین زبانمون رو میذاریم روی انگلیش. بعد استارت ناو رو میزنیم و میریم صفحه بعد. خب توی این قسمت این ابزار رو انتخاب میکنیم و گزینه کیورد پلنر رو باز میکنیم. توی دیسکاور نیو کیورد این فلش رو میزنیم و قبل از اینکه اینجا کلمه‌مون رو سرچ کنیم، زبانمون رو اگه بخوایم به زبان انگلیسی سرچ کنیم میذاریم رو انگلیسی، اگه بخوایم فارسی سرچ کنیم میذاریم رو فارسی. اما توی نقشه حالا یه نکته‌ای هست، اینه که به دلیل تحریم‌ها و حالا اوضاع و شرایطی که وجود داره، متاسفانه کشور ایران توی مپ نیست. یعنی هست ولی خب ما نمیتونیم انتخابش کنیم و وقتی که روی ایران کلیک میکنیم هیچ گزینه سیوی برای ما نمیاره که ما کشور ایران رو بتونیم انتخاب کنیم. پس به خاطر همین ما مجبوریم کشورمون رو محدود نکنیم و گزینه رو از روی کشور مورد نظر برداریم و همه کشورها رو سیو کنیم. خب توی این قسمت میم کلمه مورد نظرمون رو به فارسی تایپ میکنیم. مثلا شیشه مشکن که ریزالت رو میزنیم و اینجا به همون آمار تعداد دفعاتی که این کلمه سرچ شده رو نشون میده و حتی کلمه های مشابهی که اینجا برامون میاره. یه نکته که اینجا وجود داره اینه که کاربرا باید به اسما که گوگل بهشون داره پیشنهاد میده توجه کنن و سعی کنن از اونها هم توی هشتگ هم توی محتوا ازش استفاده کنن. توی این قسمت زبانمون رو میذاریم روی انگلیش و کلمه گلس رو سرچ میکنیم. خب اینجا میبینیم که خود کلمه گلس از 1 میلیون تا 10 میلیون بار سرچ میشه. اسمهای مختلفی که اینجا میبینیم و کاربرا ممکنه که اونا رو به اون اسم هم سرچ کنن. پس باید حتما دقت کنیم. یا مثلا میخوایم کلمه دیجیتال مارکتینگ رو سرچ کنیم. خب اینجا میبینیم که خود کلمه دیجیتال مارکتینگ از 100 تا 1 میلیون بار سرچ میشه. مارکتینگ، دیجیتال مارکتینگ، ایجنسی، آنلاین مارکتینگ، کلمات مشابهی که دیگه خودتون میبینین اینجا چقدر کلمات مشابه داره. پس باید حتما ببینین که مشتریاتون شما رو با چه اسمی سرچ میکنن یا حتی ببینین که رقباتون از چه کلماتی استفاده میکنن. اگه شما هم قراره که از اپ استمیوی استفاده کنین و کسب و کارتون رو با اون مدیریت کنین، باید حتما روی این نکته توجه کنین که کلمات کلیدیتون رو درست استفاده کنین که مشتری‌ها بتونن شما رو خیلی راحت پیدا کنن. امیدوارم که تونسته باشم یک کمک کوچیکی بهتون بکنم تا بهتر بتونین برای مشتریاتون شناسایی باشین. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.